بیمارستان خصوصی هستش و دولتی نیست. حالا ببینیم با بیمه. اینم بیمارستان آیت الله کاشانی. سلام مجدد خدمت همه شما دوستان عزیز. امیدوارم حالتون خوب باشه، هیچ گونه مشکلی داخل زندگی نداشته باشین. تصمیم گرفتم حالا به سمت اصفهان حرکت کنم واسه شروع درمانم و این چه یک معذرت هایی به شما دوستان عزیز بدهکار هستم. میشه وقتی ما یک سفری رو شروع کردیم به سمت جناب و بوشهر، حالا بد رانندگی کردیم، مخصوصا ابوالفضل، و از این بابت ازتون معذرت میخوام و یک معذرت خواهی دیگه هم بکنم به خاطر رانندگی که دیروز یعنی پریروز در لایو داشتم، چون واقعا یک اتفاق بسیار بدی واسم افتاد و نتونستم خودمو آروم کنم و اینکه هر وقت اینجوری میشم سعی میکنم با رانندگی خودمو آروم کنم. حالا دوست عزیزی گفته بود حتما مواد مخدر مصرف میکنه و اینجوری رانندگی میکنه. نه دوست عزیز، من تا به حال موادی مصرف نکردم و غیر از همون یک باری که گفتم واسه امتحان موقع دانشجویی چه سال 97 بود، ماریجوانا یه بار استفاده کردم و دیگه استفاده هم نکردم و اینکه حتما کمربند من میبندم و با سرعت آرومتر به سمت اصفهان حرکت میکنم. دوستان حالا بالاخره رسیدیم به شهر اصفهان و شاید اولین جایی که بریم بیمارستان باشه. لباسم عوض کردم، حالا میخوام برم دقیقا بیمارستانی که پشت من قرار داره، بیمارستان تخصصی میلاد اصفهان، یکی از مجهزترین بیمارستان های داخل کشور هستش و این که کلا میخوام گذشته رو فراموش کنم. بیمارستان فوق تخصصی میلاد اصفهان، این بیمارستان چی از بیمارستان خصوصی هستش و دولتی نیست. حالا ببینیم با بیمه من قرارداد دارن یا نه. بیمه منو پوشش میدن. وقتی رفتم داخل بیمارستان از کسی که مسئول پذیرش بود سوال پرسیدم که آیا با بیمه کارکنان دولت هم قرارداد داری یا نه. گفت آره قرارداد دارم و گفتم اگه بستری بشم چقدر هزینه‌اش؟ گفت شبیه 5 میلیون تومان باید پرداخت کنی و گفتم یعنی 5 میلیون بیمه پوشش میده پرداخت میکنه؟ گفت نه، 5 میلیون رو باید خودت پرداخت کنی و اگر بیمه نداشتی شبیه 8 میلیون باید پرداخت کنی و از این لحاظ 3 میلیون شو بیمه پرداخت میکنه و 5 میلیون شو باید خودت پرداخت کنی و منم گفتم خدا حافظ، اومدم بیرون. ببینیم حالا بیمارستان دولتی زیادی هستش داخل شهر اصفهان، ببینیم کدومشون بهتره. مثلا حالا هم به مطب پزشکی که حالا پروندم پیشش زنگ زدم و گفته بیا بیمارستان کاشانی. حالا چون اومدم اینجا فکر کردم اینجا پزشکانش بهتره و تجهیزات بهتری دارن، ولی خب متاسفانه هزینه زیاده و اینجا هم که میخوام برم بیمارستان کاشانی بیمارستان دولتی هستش و پزشکان قابل قبولی هم داره.
و این چون حالا اون گوشیم خاموش شده مجبورم از این یکی استفاده کنم و از گوگل مپ استفاده کنم. به خاطر همین نمیتونم بیشتر از این فیلم برداری کنم از خیابونا. واقعا خسته شدم، یعنی تنهایی رانندگی کردم و تنهایی سفر کردن آدم خیلی اذیت میکنه. اینم بیمارستان آیت الله کاشانی. بعضی از دوستان و بینندگان عزیز به من میگن دارن دروغ میگی. خب من واقعا اگه بخواستم دروغ بگم این همه راه رو به چپ بپیچید نمی اومدم و اینقدر بیمارستان ها رو عوض نمی کردم. الان جلوی در بیمارستان کاشانی هستم و بریم داخل و با دکتری که دارم حرف بزنم. بیمارستان کاشانی. دوستان قبل از این که بگم پزشکی به من گفت باید اینو بگم اینقدر بیمارستان بزرگ بود که من حدود نیم ساعت فقط دنبال در خروجی می‌گشتم و واقعا اذیت شدم تا اومدم بیرون. نیم همین چون من بیرون بدین آمده دست خواهد دادا خیلی شنبه بابا بریم مدرسه خشتی هم؟ ولی من نه پاشم نیاز رو بودی بیارم ساعت کتا چیردی مدرسه کتا چیردی اما ساعت دوست دختر دوست دختر بودی هستن؟ عاشق هم بیدی؟ روسی باشه که از عشقی ستاری چه نارومی؟ اما نیما دونی چی نخواست؟ من نمونم تی دونی؟ نونی؟ بگو جز دوست دختر همو چی؟ بیا شنه؟ نه یو ابو چی نخواست؟ سنه؟ هر وقت که بیام بیرون با من روزی کنیم ما با قرمز ما با پرسپولیس ما با استقلال زرده لبنان ما با سپاهان یک نوع استقلال یک دو سه چهار آب آبیه رشته چی شد لا چی شد
11 5 0 6 4 روی نزدم 5 برو از خود 4 مش 6 آردم 5 خب بزن 2 1 3 اما 6 دام 6 و 3 باش 1 4 4 1 2 3 4 3 yaş زیبایی اینو خب بزن نه همون نباله یکی شد نباله چند بار بزنی 1 برو 6 الان یه بار من کردم 5 1 2 3 4 این است نشموری یه نبالش اینش باید بشموری بزن نشمار اشماره 2 3 من آبزا 3 تا شد شیش. نه 6 نه 6 بعد 2 دفعه زنی 6 دو 6 تا نازی 1 2 3 4 5 6 1 2 3 تو همش خراب شدی حالا من باخت وقتی این بیاید سوی بیاد تا بخیم کنم هیا پیام یه رو Hoje tem comida. Eu vou ver aqui vocês. Não? Sana çiziyoruz müşteri. Zor داری. Yo. یه رقص سیما ولی آهنی بزنم سیت نکنه گوشی شانس نداره بیا برم Maşallah. Maşallah. Bir onu bir bakalım. Mana langsung. Oh, saya juga gitu.
حالا یه طور با کانال یعنی ما شام تا چند روز دنیم خب؟ اما خیلی خوبه. من تیم بودو ببینیم ما؟ شاید کانال ما خیلی خیلی کوپا سلام مجدد خدمت همه شما دوستان عزیز. امیدوارم که حالتون خوب باشه و تا این موقع اوقات خوشی به سپری کرده باشیم. بابت آپلود نشدن ویدیوها دوباره ازتون معذرت میخوام، ولی خب از لحاظ روحی نیاز داشتم چند روزی استراحت کنم و اینکه حالا تعدادی از کامنت ها هم واقعا قلبمو به درد آورده بودن، اینکه دارم از احساسات شما دوستان عزیز رو استفاده میکنم و دارم شما رو فریب میدم. پیش حالا این دوستانی که کامنت منفی میذارن، فکر کنم سرطان یک چیز بسیار بسیار ناخوشایند و مثل حکم اعدام هستش، در حالی که واقعا این گونه نیست و با پیشرفت علم پزشکی این سرطان قابل درمانه. یعنی حدود 99% چیزی که من تحقیق کردم قابل درمان هستش. من حالا اون کامنت ها رو پاک نکردم، حذف نکردم، چون حد زدم اگر این کار رو انجام بدم دوستان فکر میکنن دارن حقیقت رو میگم، در حالی که واقعا این گونه نیست. چیزی هم که باید خدمتتون عرض کنم، وقتی به استان اصفهان، شهر اصفهان رفتم، چندین بیمارستان رو عوض کردم. اول به بیمارستان میلاد رفتم و خب هزینه های اون بیمارستان واقعا بالا بود، هرچند که من تحت پوشش بیمه کارکنان دولت بودم و به خاطر همین به
پیش پزشک خودم رفتم. فوق تخصص نداره ولی خب یک از پزشکای مطرح داخل شهر اصفهان هستش. آزمایشات رو وارد سیستم کرد و جواب آزمایش های رو وقتی دید گفت متاسفانه سرطان در حال پیشروی هستش و نیاز به یک بستری در بیمارستان داریم، اونم بیمارستان خورشید. و حالا مدتی که باید بستری می شدم بین 1 الی 2 ماه بود که من واقعا قادر به چنین کاری نبودم، چون از یک ور از یک طرف مدارس به زودی باز میشن و از طرف دیگه کسی نبود که از من پرستاری و مراقبت کنه وقتی داخل اون بیمارستان هستم. به خاطر همین به پزشک گفتم من شرایط بستری شدن داخل بیمارستان رو ندارم. خاطر همین داروهایی رو که واسه من تجویز کرده بود رفتم از داروخونه گرفتم و دارم از اون داروها استفاده میکنم. من این چیزها رو گفتم که به شما دوستان عزیز اطمینان بدم که احساسات شما بازی نمی کنم و شما رو فریب نمیدم. چیزی هم که من دلخوش شدم این است که حالا وقتی در مورد کانال پرنس صحبت کردم تعدادی از افراد منطقه، حالا نمیخوام اسم اونها رو بیارم، داخل کانال من حرفهای بسیار زشت به خودم و خانوادم زدم. من از همین الان به اون اشخاص اخطار میدم و تهدیدشون میکنم اگر تا فردا این موقع پیامشون رو از کانال من حذف نکردن و به جای اون پیام عذرخواهی نکنن، من کانالشون رو عیناً شفاف سازی میکنم، از درآمدشون، از وضعیت مالیشون و تعداد کسانی که داخل کانال وجود دارند، تعداد زمین ها، خونه ها و غیره که خریداری کردن. من اسم کانال نمیارم و فقط خواستم به اون فرد و اون اشخاص که من میدونم چه کسانی هستن این اخطار رو بدم و امیدوارم یعنی به نفع خودشونه که از من عذرخواهی کنن. حالا تعداد زیادی درسته من از خانوادم رانده شدم و اونها به فکر من نیستن و به هم اهمیت نمیدن، ولی خب من از گوشت و خون اونها هستم و خون اونها داخل بدن من جریان داره و اگر پیامتون رو که با خانواده من بی احترامی کردین حذف نکنید، به خداوندی خدا قسم جوری افشا سازی کنم، جوری کانالتون رو نابود کنم که خودتون ندونید، از عرش به فرش میرسونمتون. اینو گفتم بهتون که بعد از من دلخور نشید که عمران اومده کانال ما رو نابود کرد. حتی شده حتی به قیمت این که کانال من به کلی حذف بشه این کار رو انجام خواهم داد. پس مواظب حرف زدنتون باشین و داخل همین کانال هم از من و هم از خانواده هم معذرت خواهی میکنید. کسانی که این ویدیو رو میبینن به گوش اون افراد برسونن و جانه من میدونم و اونا. و حالا بیاین در مورد
شروع کانال ها صحبت کنیم. این چه کانال ها ابتدا از چه دوربین استفاده می کردن و بعداً چه دوربین هایی اومدن. موقعی که حالا کانال یوتیوب به تازگی وارد منطقه شده بود، از دوربین های ورزشی گوپرو، ابتدا گوپرو 10 و سپس گوپرو 11 استفاده می کردن. یک دوربین حالا نسبتا با کیفیتی بود و لرزه‌گیر هم داشت و هنگام فیلم برداری اون ویدیوها دچار لرزش نمی شدن، مخصوصا داخل کوه ها و شرایط سخت. به خاطر همین استقبال بسیار خوبی از این نوع دوربین ها شد که حتما عکسشو این پایین میذارم. و بعد از مدتی حالا از دوربین های موبایل استفاده کردن، موبایل هایی که کیفیت دوربین بسیار بهتری داشته باشن، چون علاوه بر این که دوربین گوپرو به مرور زمان دچار بی‌کیفیتی میشد، انتقال فایل ها، انتقال ویدیو ها به لپتاپ یا موبایل واسه ادیت کردن و واسه ویرایش کردن مشکل بود. خاطر همین به سمت موبایل رو آوردن و اولین موبایلی که استفاده می‌کردن از برند سامسونگ بود و اکثرا از سامسونگ A54 استفاده می‌کردن. حالا همین مدل گوشی که من دارم که بهتون نشون بدم، این مدل گوشی حالا قیمت نسبتا پایینی داره، ولی خب کیفیت دوربین بسیار خوبی داره، مخصوصا لرزه‌گیر که داره. استقبال خوبی به سمت این دوربین یعنی موبایل شد. و بعد از این که حالا وضعیت مالی کانال ها بهتر شد یا برند سامسونگ مطرح شد در منطقه و گوشه های S23 و S24 اولترا اومدن، به سمت این نوع گوشی رفتن و حدود 99% کسانی که کانال یوتیوب داخل منطقه دارن از گوشه های سامسونگ S23 یا S24 اولترا استفاده میکنن. در مورد حالا مدیریت کانال ها هم بهتون بگم، یک نفر اکثر کانال ها به این صورت مدیریت میشن که یک نفر مسئول فیلم برداری هست که به اون میگیم اپراتور، یک نفر یا 2 نفر مسئول خوندن پیام های شما هستن و لایک کردن پیام های شما و اینکه اگر کامنتی حالا ضد اون کانال نوشته شده باشه رو حذف کنن و یک نفر مسئول ادیت کردن و بارگذاری ویدیو هست و کسانی که داخل کانال ایفای نقش میکنن. یعنی مدیریت یک کانال حداقل به 3 الی 5 نفر نیاز داره و به غیر از اینا اصلی ترین و مشکل ترین چیز برای کانال های حال حاضر در منطقه زیرنویس کردن هستش. زیرنویس کردن خودش یک پروسه جدا داره که اگر خواستین در ویدیوی بعدی بهتون نشون میدم زیرنویس کردن به چه صورت انجام میشه. کسانی که زیرنویس رو انجام میدن اکثرا از بیرون خانواده هستن، بیرون کانال هستن و کسانی هستن که در قبال مقدار پول زیرنویس ها رو انجام میدن.
و به خاطر همین مشکلاتی که من دارم زیرنویسم رو به یک حالا دختر خانمی دادم که زیرنویسم رو انجام بده و ماهی 18 میلیون تومان بهش تقدیم میکنم که هم وظیفشه و اگر میتونستم حتما بهش میدادم. یک دسترسی بسیار محدودی به کسی که زیرنویس میزنه میدن تا نتونن درآمد کانال رو ببینه، نتونه ویدیویی رو حذف کنه یا ویدیویی اضافه کنه. و واقعا مدیریت کانال واقعا مشکله و همه اینها رو من به تنهایی به غیر از زیرنویس دارم انجام میدم. کسانی هم هستن که میگن چگونه خودت تنهایی داری همچین کارهایی رو انجام میدی. خب برسیم به سوالات شما دوستان عزیز. خیلی وقت به سوالات شما جواب ندادم یا اینکه حتی نتونستم پیام های شما رو بخونم و از این بابت ازتون معذرت میخوام. من میتونستم پیام های شما رو لایک کنم بدون اینکه بخونم و شما متوجه نشید، ولی خب من همچین آدمی نیستم. به خاطر همین سعی میکنم ابتدا پیام های شما رو بخونم بعد لایک کنم. مثلا دوست عزیزی نوشته آیا پزشکان شما را با سونوگرافی معاینه کردن؟ بله. به غیر از سونوگرافی حالا آزمایش های بسیار زیادی هم بود که طی این روزها انجام دادم. دوست عزیزی نوشته امران کانال شوگار به دلیل کلاهبرداری و دروغ گفتن درباره سرطان گزارش شده است. نه، گزارش نشده و همونطور که میدونید و میبینید کانال من نسبت به سایر کانال ها لایک بیشتری داره نسبت به بازدیدها و تعداد کامنت ها و نظرات محبت آمیزی که در این کانال وجود داره در اکثر کانال ها پیدا نمیشه و واقعا از این بابت ازتون ممنون هستم. دوست عزیز نوشته شما پسر شیروان و جانبیبی هستید؟ خیر، من هیچ نسبتی با ایشون ندارم، ولی خب فامیلی دور هستیم از یک طایفه، یعنی طایفه حسین‌پور هستیم. نوشته خیلی ها هستن، خیلی از کانال ها باید بسته شوند، به جز یوتیوب کجا میتوان آنها را گزارش کرد؟ خب تنها میتونید از طریق یوتیوب اون کانال ها رو گزارش کنید و واقعا دلیل اینکه یوتیوب نسبت به گزارشات بی اهمیت شده و اهمیت نمیده تعجب میکنم. آیا ازدواج پسر عمو و دختر عمو درست است؟ ولی متاسفانه در منطقه ما، یعنی در کشور ایران، ازدواج دختر عمو و پسر عمو یکی از رایج ترین ازدواج ها هستش. دوست عزیزی نوشته من دیگر کانال شما رو نگاه نمی کنم چون شما معتبر نیستید.
راستش میل خودتونه. از اینکه حالا تا اینجا با من همراه بودین واقعا سپاسگزارم ازتون. و من کسی رو مجبور به دیدن ویدیوها نکردم و نخواهم کرد. دوست عزیز نوشته چرا به 2 کانال نیاز دارید که کانال دومتان هست شد؟ حتما ویدیو گذشته رو ببینید که من با خاطر اینکه شما بفهمید یک کانال یوتیوب چگونه راه اندازی میشه یک کانال دوم درست کردم که هدفم فقط آموزش دادن بود و جنه در اون کانال چیزی بارگذاری نکردم و از اون کانال کسب درآمد نمی‌کردم. در مورد نحوه پرورش و نگهداری اون گل که خوش شده بود نظر دادید و متاسفانه هر کاری کردم اون گل رو نتونستم از پژمردگی نجات بدم. به خاطر همین اون گل رو به گل فروشی بردم و از آقای گل فروش تقاضا و خواهش کردم این گل رو احیا کنه، چون واقعا اون گل توجه ویژه‌ای داشتم. آیا واقعا با برادر و خانواده خود در مزرعه زندگی می کنید؟ نه دوست عزیز، من تازه به کانال ما اومدیم و متاسفانه حالا حدود 2 سالی هستش که جدا از خانواده دارم زندگی میکنم. از ویدیوهای تکراری خسته شدم. من واقعا ازتون معذرت میخوام، ولی خب من بلد نیستم، یعنی دوست ندارم شما بینندگان عزیز رو با فیلمنامه ها و سناریوهای ذلیل فریب بدم و یک زندگی روزمره از یک زبان معلم بارگذاری میکنم. آیا توانایی حذف نظرات را دارید؟ بله، توانایی حذف و اینکه اون مخاطب رو کلاً از کانال بلاک کنم، مسدود کنم رو دارم. ولی خب تا به حال شاید از ابتدای کانال تا به الان حدود 10 الی 15 نفر رو بلاک کردم و اون افراد به سایر بینندگان داشتن توهین می‌کردن و من تحمل نکردم اونها رو بلاک کردم. چرا نظرات ناراحت کننده را حذف می‌کنید؟ من نوشتم مردم به شما پول ندهند. شما هیچ مدرکی دال بر سرتان نشان نداده اید. فقط می‌خواهید از افراد سادلو پول بگیرید و این شیطان و کلاهبرداری است.
دوست عزیز، ابتدا من یه سوال از شما میپرسم. تا حالا از شما یا بیننده تقاضای پول کردم؟ آیا تا به حال خودم رو درمانده یا بیچاره نشون دادم؟ مسلم اخیر. سلام. چرا برای کوتاه کردن ریش خود پول پرداخت میکنید؟ سوالاتی بود. بعضی از سوالات واقعا نمیتونم بهشون جواب بدم. حالا چند تا از سوالات رو که خوندم در مورد لباس های زیر زنان بود و من حرفی واسه گفتن ندارم و نمیتونم به این سوالات جواب بدم. چرا ایران برند خودروهای اروپایی ندارد؟ چون مافیای خودرو در ایران قدرت بسیار زیادی داره و اگر یک خودروی برند اروپایی وارد ایران بشه حدود چندین برابر به مردم فروخته میشه. و حالا تعدادی از سوالات و نظراتتون رو که خوندم بازم داشتین بعضی از دوستان البته داشتن تویین میکردن و به من ناسزا میگفتن. ولی خب به قول معروف که میگه زمان همه چیز رو مشخص میکنه و اگر واقعا از دیدن ویدیوهای من لذت نمیبرید و خوشتون نمیاد از این کانال برید تا نه من و نه سایر بینندگان از حرفهای شما ناراحت نشیم. امیدوارم هر کجای جهان هستید یک زندگی شاد، پیروز، موفق و پربرکتی داشته باشید. دوستتون دارم و خدا نگهدار.